درود گرم به شما بینندگان عزیز تلویزیون پارس، برنامه دیدگاه. از این لحظه به مدت یک ساعت در خدمت شما هستم و در این برنامه آقایان دکتر رزمارا و سیاوش هرستا ما را همراهی خواهند کرد. در روزهای اخیر فائزه رفسنجانی به دنبال دهان نظراتی که علیه سید علی خامنه‌ای بیان کرد وارد یک مدار تازه شده که به زودی در حال دستگیرش میکنن و میفرستنش به زندان اوین. دارن تدارکش رو میبینن، حکمش هم صادر میشه به زودی و این زن عجیب مبارزه میکنه. دلیلش هم اینه که خب پدرش رو همین سید علی خامنه‌ای کشته، همین سید علی خامنه‌ای که هاشمی رفسنجانی او رو به این مقام رسونده بود و این چون در جریان این حد علیه سید علی خامنه‌ای مطالبی بیان کرد که به زودی ببینیم این مطالبش رو الان گوش کنیم ببینیم چیا میگه. امروز میخوام اول یک سری جمله هایی رو بخونم، بعد آمارهایی رو ارائه بدم و بعدم نتیجه گیری در خدمتون هستم. چند تا جمله رو به نقل یعنی به صورت مضمونی نقل میکنم. هر کسی مردم رو از آینده ناامید کنه به سود دشمن کار کرده. هر کسی ایمان مردم رو تضعیف کنه تو زمین دشمن بازی کرده. هر کسی مردم رو نسبت به تلاش مسئولین بی‌اعتقاد و ناامید بکنه داره برای دشمن کار میکنه. حالا 5 ماه قبلش جمله چی بوده؟ مشکلات فعلی تحریم نیست، کمکاری و کارهای غلط دولت هاست. حالا بگذاریم از این تناقضی که وجود داره، میرسم به آمارهای رسمی که البته گوشه هایش رو انتخاب کردم. این آمارها خیلی فراتر از این حرف هاست ولی بخش اکتفا میکنم و اینا آمارهایی هستن که در ایران و توسط نهادهای رسمی ایران منتشر شده. 5000 میلیارد تومان اختلاس در یکی از شرکت‌های بنیاد شهید که مال بانک دی بوده و 80 مورد تخلف مالی دیگه پشت سرش و چیزایی که هنوز داره به گوش میرسه. پرونده‌های متعدد اختلاسی هم که یادمون نمیره در گذشته همینجور دونه دونه مطرح شد. اختلاس‌های 1000 میلیاردی، رشد 300% اختلاس از لحاظ ارزش ریالی، رشد 357% ارتشا از لحاظ ارزش ریالی، رسوایی ماجرای آقای بابک زنجانی، رسوایی وجود لیست ابد بدهکاران بانکی، فرار سرمایه در یک سالهای همین اخیراً به بین 27 تا 30 میلیارد دلار بوده و تقریباً سالانه 18 میلیارد دلار فرار و خروج سرمایه رو داشتیم. 13 میلیون حاشیه نشین در ایرانن، یعنی یک ششم جمعیت. نرخ 33% فقر در ایران ارائه شده. رتبه 170 ایران از بین 177 کشور در شاخص آزادی اقتصادی. 80% از مردم میوه و سبزی کافی نمیخورن. البته این مال چند ماه پیشه، الان که حتما این آمار بیشتره. 40 میلیون نفر به کمک فوری و یارانه احتیاج دارن، یعنی یه جوری کمیته امدادی اداره کردن کشور که آقای جوادی آملی فرمودن. ناموفق بودن واکسن های ایرانی رو به این حالا بخش اقتصادی اضافه کنیم. از اینجا وارد حوزه علمی و اجتماعی و فرهنگی میشم. رتبه دوم ایران در فرار مغزها در جهان. وقتی میگیم فرار مغزها منظور نخبه ها هستن. مهاجرت سالانه 150 تا 180 هزار متخصص تحصیل کرده. مهاجرت 3000 پزشک در 10 ماه و 2000 پرستار در یک سال. مهاجرت 39 ورزشکار و پناهندگی 61 ورزشکار ملی. رتبه 119 ایران از 139 کشور در حاکمیت قانون. رتبه 178 ایران از 180 کشور در آزادی رسانه. نیمی از اعدام‌های جهان در ایران بوده امسال. افزایش 35% خودکشی، افزایش قتل‌های ناموسی آمار نداریم چون قتل‌های ناموسی معمولاً اعلام نمیشه، حالا از توسط خانواده‌ها و دلایل مختلف داره. در سال 1388 یعنی 13 سال پیش حدوداً 200 هزار سرقت ثبت شده. در سال 1400 1,400,000 سرقت، یعنی 7 برابر. قبل از انقلاب 16 هزار زندانی داشتیم، در حال حاضر 240 هزار زندانی، یعنی 15 برابر. حالا از اینجا وارد حوزه اجتماعی میشیم. مخالفت 70% از مردم با حجاب اجباری، 41% افراد توبیخ شده در حجاب از نهادهای دولتی بودن، 64.9% بعد حجاب داریم در شهرها و روستاها. حداقل 50% از مدیران فعلی، از این آمار مال مثلا 10 ماه پیشه، مطمئن هستم که الان بیشتر از اینه، بدون داشتن شرایط و توانایی ها و اون شرایط احراز شغل منصوب شدن. اگر تو سیاست خارجی نگاه بکنیم، تقویت اسرائیل در جهان و در سازمان ملل و حضور رسمیش در منطقه و ارتباطی با کشورهای منطقه برقرار شده.
البته حالا قطع روابط با خیلی از کشورها و یا ضعیف شدن روابطمون با کشورهای همسایه و همچنین در دامان روسیه و چین و ونزوئلا و امثال هم قرار گرفتن به این قضیه ما اضافه کنیم. عدم مشارکت 51.2% در انتخابات آخر ریاست جمهوری، 13% رأی باطله در این انتخابات. حالا یه سری موارد کلی هم اضافه میکنم به این آمارها، ریاکاری ها، دروغگویی ها، تهمت ها، قوانین و آیین نامه ها و عملکردهای برخلاف قانون اساسی، برخلاف دین، برخلاف اهداف انقلاب، حکومت با تهدید و ایجاد وحشت، تبعیض‌های جنسیتی، نژادی، عقیدتی، سیاست مقاومت و اقتصاد مقاومتی هزینه بر و تقریبا با نتایج برعکس، ناامنی های اجتماعی و سیاسی که مرتب اخبارش رو میشنویم، قتل ها و حوادث مشکوک، اعتراضات و تظاهرات و تحصن ها و اعتصابات و تمام موارد به حقی که داره تقریبا یک سال هر روزه شاهدش هستیم، تورم افسار گسیخته، پدیده برادران قاچاقچی که آقای احمدی نژاد خیلی سال پیش بهش اشاره کرد. حالا اینا رو داشته باشیم به عنوان پدیده های منفی، ولی خب کارهای مثبت هم داشتیم. چی؟ هسته‌ای و موشک سازی هم که تا دلمون بخواد کار مثبت انجام شده. حالا چه نتیجه ای میخوام از این صحبت ها و از این ارائه آمار بگیرم؟ ببینین سیاست های بعضن غلطمون، چه در حوزه داخلی چه در حوزه خارجی، نبودن شایسته سالاری و سوء مدیریت هاست که خواسته یا ناخواسته جای دشمن نشسته. چون این نتایجش این شده دیگه، یعنی این عمل کرده ما نتیجهش این شده. به عبارت دیگه میخوام بگم دشمن همینجاست، چرا بیرون داریم دنبالش میگردیم؟ این دشمن خیالی ما کجاست؟ و در نهایت اینکه این اعمال یا با بی‌بصیرتی اتفاق افتاده و یا خیانت افراد آگاهانه انجام دادن، به هر حال هر چی که باشه نمیشه با اغماز ازش گذشت. بعد یکی از مطالبی که افاض هاشمی رفسنجانی بیان کرده این نکته بود که این اجازه دید این تیکر رو بگم من این نکته بود که سپاه پاسداران امریکایی ها اینو تحت لیست تروریستی نگر میدارن و تایید کرد و همین سپاه این مسائل رو الان علیه فائزه عنوان کرده و او رو به عنوان این که به رهبر توهین کرده دارن براش پرونده درست بکنن میفرستنش زندان. دکتر رفسنجانی اگه بره به اوین معلوم نیست اونجا به چه سرنوشتی پیدا خواهد کرد. این در حال بایستی که ملت ایران در مقابل این سپاه پاسداران و این بسیج کاملا آماده باشه و بر علیه اینا اقدام بکنه و شروع بکنه به از بین بردن اینا. این در این شرایطه که واقعیت قضایا شاید بعد از 43 سال ایران بتونه نجات پیدا بکنه. ولی یه مطلب دیگه از جناب سرشاهی بنده خواستم روش تکیه بکنم، آیا واقعا صحبت های این آخور روی اعتقاد واقعی یا یک عمل تاکتیکی به نون به نرخ روز خوردنه؟ اگر این خانم رفسنجانی واقعا معتقده اول کاری که بکنه باید از این چادر چاخشوش رو برداره و مثل یه زن معمولی بیاد صحبت بکنه. اینها یه چیزیه که من وقتی که این مطالبی ببینم شک میکنم به صمیمیت و اعتقاد واقعی این آدم ها. بله نه شک شما نکنین، فائزه هاشمی پدرش کشتن، پدرش همین سدلی خاملهی به دستورون کشتنش، بنابراین از اون روزی که پدرش کشتن تا حالا داره با اینا مبارزه میکنه. حالا اون نمیتونه که در یک خانواده مذهبی به وجود اومده و زندگی کرده بیان بگیم چادر چاخشورش حالا برداره. تمام حرفایی که الان بعد میزنه به ضرر خودش تموم میشه. بسیار بسیار جالبیه و خیلی هم محسنه در واقعا به نرزه در آوردن این رژیم ها خاملی. بعد بریم ببینیم که آقای سیاوش اوستا چه دارن برای ما و چه مسائل رو ایشون مطرح میکنن. درودی بر شما آقای سیاوش اوستای عزیز. درود بر شما شرفشایی، حالتی چطوره؟ روز و شب خوش. درود دارم آقای شهرتی کارگردان برنامه، برادر مهندس امیر شجره، امیدوارم حالا همگی خوب باشه. بله خب برای ما بگین که اولا در فرانسه مسئله مهمی الان مسئله روز نیست؟ ابتدا من میخوام یک نکته بگم از بیخردی جامعه و روشنفکران و اندیشمندان ما. جناب شهرتی بلا نسبت شما و تلویزیون پارس و اینها، شما مثلا امروز من دیدم 123,040
شماره صبح ایران رو منتشر کردین توی این 37 سال دست تنها 123040 شماره شاهکاریست، بهتون شاد باش میگم در تلاش هستید. ولی جناب شرفشاهی در این 4-5 دقیقه که وقت داریم میخوام بهتون بگم جنبش و حرکت ما که 40 ساله که سال 1400 ساله به بیراهه رفته و همیشه شکست بوده، غیر از پرانتزهای کوتاهی که رضا شاه، محمد رضا شاه، یعقوب نادر شاه اینا آفریدن، به خاطر بیخردی ماست. یعنی نه بیخردی مردم توده ها، بیخردی و خودفروشی روشنفکران ما که همه چیز دست اونهاست. ابتدا من این نکته رو در تایید گفته های شما در رابطه با فائزه رفسنجانی هم بگم که فائزه جدا از اینکه پدرش رو کشتن آقای شرفشاهی، پدر شوهرش هم کشتن، آقای حسن لاهوتی که من ارادتم داشتم به این مرد بزرگوار، ایشون رو در اوایل انقلاب اسدالله راجوردی در زندان اوین کشت، با اینکه ایشون اون موقع اوایل انقلاب سرپرست سپاه پاسداران بود. یعنی سپاه پاسداران که تشکیل شد هم روز اول آقای آیت الله حسن لاهوتی سرپرستش بود، هوادار مجاهدین خلق بود، ضد خمینی و نظام اینا موضع‌گیری کرد. پسرش وحید رو که میشه برادر شوهر فاطمه و فائزه هاشمی رفسنجانی، این گرفتن بردن زندان، این رفت زندان که بچه خودشو در بیاره، هم بچهشو کشتن هم خودشو، هم خود حسن لاهوتی رو کشتن. به خاطر این همونطور که شما گفتید جدا از این شیخکی که اومد مزخرفاتی گفت، درگیری هایی که بعضی مثل فائزه دارن با رژیم جدیست، اما این مردک مثل این آخونده های شرفشاهی که میان الان حرف میزنن، ما تا یک نکته رو نفهمیم انقلابی نمیشه، تو ایران پیروز نیزی به دست نمیاد، شاهزاده رضا پهلوی بر نمیگرده، شهریاری نمیاد. اون چیه؟ خمینی وقتی که این انقلاب رو برنده شد دو تا حزب قوی داشت. ما هنوز شعورمون کار نمیکنه که این دو تا حزب رو بشناسیم. یکی از این احزاب حزب روحانیت بود، تشکیلات و سازمان روحانیت که از زمان مشروطه توسط انگلیس ساخته شد و واژه آیت الله در برابر ذل الله به وجود آمد و سازمان و تشکیلات روحانیت ساخته شد. تشکیلات روحانیت انگلیسی است. هر کسی که لباس تازی بر تن میکنه فرق عوام با خواص هست، این ضد ایرانی و نوکر انگلیسه. حالا این مردک اگر راست میگه که طالبانن اینها، خودش یعنی طالبان روحانیت، اول از همه مثل بابای روح لازم باید امامور میزد زمین، مثل آقای مجتهد شبستری، مثل خیلی آقایون دیگه که لباساشون رو در بردن، مثل احمد کسروی باید لباسش میزد زمین، بعد این مزخرفات میگفت. اینا میگن که ما رو گول بزنن که اگر فردا این آخوند رفت یه آخوند دیگه بزنن جاش. اما شاهزاده رضا پهلوی آقای شرفشاهی برمیگرده ایران در صورتی که ما این بفهمیم که یه کار بسیار مهم باید بکنیم. اون چیه؟ اون اینه که تشکیلات رو ما صد بار گفتیم، گفتیم که آقا برای هر کار تشکیلات برنامه رهبری بودجه. تشکیلات یعنی چی؟ یعنی یه حزب. جناب شرفشاهی الان رژیم افتاد، ما حدود 35 تا وزیر میخواد، ما حدود 20,000 تا شهردار میخواد، یعنی 11,000-12,000 تا شهر که داریم شهردار توشه، مناطقی مثل تهران 28 شهرداری داره، مشهد 12 تا داره، تبریز 10 تا داره، ما 20,000 تا شهردار میخوایم، 4,000 تا فرماندار میخوایم، 40,000 تا مدیر کل میخوایم. اینا رو که نمیتونیم واسه سیدای تازی، سیدای سادات تازی ها شرف شه، یه تشکیلات پنهانی است که از زمان هاشم نیای محمد تشکیل شده توسط روم، یه سازمان مخفی است مثل تشکیلات روحانیت رو که انگلیس ها ساختن. این سازمان رو سیدا که باز دوباره یا روحانیت که نمیخواد بیاد مدیر کل بشه، شهردار بشه، فرماندار بشه، استاندار بشه، ما این تیم رو نیاز داریم. برای این تیم شاهزاده رضا پهلوی همیشه که صحبت کرده گفته متحد بشید، اتحاد. وقتی اتحاد میگه گروه بندی باید بشه، باید حزب ساخته بشه، باید ما یه حزبی داشته باشیم که بیش از 5,000 نه، بیش از 50,000 نه، 500,000 نفر باید عضوش باشن. هر حزبی که تو دنیا قدرت گرفته آقای شرفشاهی، هر حزب چند صد هزار تا عضو داشته، یه نفره که نمیان تو میدون. نمونه من به شما بگم، این مجتبی خامنه‌ای که 15 سال تو ایران داره حکومت میکنه، الان همه چیزم برای رهبریش آماده کردن و حتی با اسرائیل و بخش از کشورهای غربی هم اینا ساخت و ساختش از قبل کردن، چون مجتبی خامنه‌ای توسط داعش حسن خجسته
باقرزاده، این رو احمدی نژاد گفت، یعنی دیگه رئیس جمهور خودشون این رو گفت، من نمیگم. این با اسرائیل در تماس بوده و من خبر دارم که قولم داده که اسرائیل رو به رسمیت میشناسه، خواهد ستا. و این یه حزب داره، حزبش هست حزب رهبویان انقلاب. این حداد عادل پسرش فرید، یعنی برادر زنش، همه کاره این حزبه. آقای شرفشاهی، فرید عطار تمام رسانه های ایران از رادیو تلویزیون گرفته تا روزنامه رو کنترل میکنه، هیچ کسی رو نمیدونه. فرید عطار این بچه برادر زن مشتبه خواهی همه چیز کنترل میکنه. حالا از اون طرف حزب دیگه ای که مشتبه داره که خیلی قویه، این وقتی که جوان بود 16-17 سالش بود رفت جبهه جنگ با مهدی هاشمی، اونجا ایشون عضو تیم گردان حبیب بود، حبیب ابن مظاهر. گردان حبیب از لشکر 27 محمد رسول الله بود. این گردان آقای شرفشاهی از همون روز تا الان اعضای نزدیک حزب امنیتی تشکیلاتی شد، اگه تایبو گذاشته کنار برای اینه که نو بشه، عوض بشه، چهره ها جدید بشه، وگرنه تایب همچنان هست. کی بوده عضو گردان حبیب؟ مهدی طاهب، برادر حسین طاهب، محمد کوثری فرمانده حبیب، علی فضلی فرمانده لشکر ده که مشتبه عضوش بوده، ابراهیم جباری سرتیب، محمد حسینی زیبایی نژاد که بهش میگن حسین نژاد، و همه اینها افراد دیگه که نمیخوام الان اسم بیارم آقای شرفشاهی، اینها تو تیم امنیتی پلیسی جنگی لشکری مشتبه خمینی بودن، خامنه‌ای مشتبه خامنه‌ای بودن از زمان جنگ تا الان. اینا یه حزب مقتدر قوی تو ایران دارن که پول، ثروت، همه چیز ایران، رادیو تلویزیون داخل و خارج، ارتباطات و تماس‌ها در دستشونه. ما نداریم این حزب رو. شاهزاده هم بارها گفته که بایستی بیاید متحد بشیم یه کاری بکنیم، هیچ کس نمیاد یه یک دلار بده، نه یک تشکیل. الان من آقای شرفشاهی همینجا اعلام میکنم هر کسی بره روی صفحه اینستاگرام شاهزاده رضا پهلوی اسم 50 نفر رو بنویسه که اینا تیم حکومتی باشن در دولت موقتی که شاهزاده میخواد اعلام بکنه، 5 هم نمیتونه کسی بیاد نام ببره. این ترور شخصیت کردن که کسی رو قبول نداره. خواهش میکنم از اول همین کار برین رو صفحه اینستاگرام شاهزاده، ایشون خودش میگه که آقا بیار میرم اینا 50 تا اسم بدین، ما میخوایم وزیر و استاندار و اینا چندین هزار نفر، شما هر کدوم تو بهم 50 تا اسم بدین. نداریم اینا رو. بس به خاطر همین ما تله رژیم نباید بیفتیم از سادات تازی و از روحانیونی که لباس هنوز تو تنشه میگه من طالبم و لباس و عبا و عمامم رو سرشه. آقای عبا یعنی نشه که حزب سادات تازی و جامعه روحانیت به تماما اینا ضد ایران و ایرانیت هستن، ما راه پیش نمیبریم. آقای عباسی، ما دو تا خب مسئله داریم و اون اولیش اینه که هنوز امریکایی‌ها و انگلیسی‌ها دارن با این رژیم لاس میزنن، هنوز امریکایی‌ها آقای بایدن امیدواره که با اینا بتونه به یه جایی به نتیجه‌ای برسه و مذاکرات. موقعی که این چراغ قرمز وجود داره مردم ایران هم خب نمیتونن حرکت بکنن، اینا میکشنشون. اونا یادمونه، من و شما که میدونیم که این کالاهان و این آقای رئیس جمهور وقت امریکا چطوری این طرح و برنامه سقوط پادشاهی در ایران رو ریختن و چطوری انگلیس ها حمایت کردن. الان اون چراغ سبزه هنوز روشن نشده، برای رضا پهلوی هم روشن نشده. رضا پهلوی با یه تعدادی از سناتورهای امریکایی نشست و برخاستی داشته و یک حرکتی رو به امید اون ملاقات هایی که داشته شروع کرده، ولی وقتی دیگاه میکنیم که میبینیم امریکا هنوز میاد میگه آقا ما متاسفیم که در قطر اینا بلند شدن رفتن و مذاکرات ادامه ندادن، آقا با این رژیم چی میخواین شما؟ دیگه بسته دیگه. اگه میخواستین پول بدارین، میخواستین ثروت بیاندازین، میخواستین اسلحه بفروشین، همه این کارا تموم شده. خب یه زمانی
بیاد بیایم به این ملت ایران هم برسیم، به این مردمی که فقیر شدن، بدبخت شدن اینقدر. خب این پولا رو گرفتین نگه داشتین به ایران نمیدونه، خب کار درستیه. سپاه پاسداران رو گرفتین میگین تروریست، راه نمی کنین، کار درستیه. ولی باید دیگه دست حمایتی خودتون رو روی مردم ایران بذارین، مردم ایران رو روش رو کمک کنین تا این مردم بتونن حرکت بکنن. خب اینا میکشن، شما نگاه کنین. خب فائزه رفسنجانی حالا هر چی هست، دختر اون آدمه به خاطر اینکه پدرش کشتن اینجور با این رژیم داره مخالفت میکنه، با سپاه داره مخالفت میکنه، این به جای خودش. ولی مردم ایران رو باید حمایت کرد که یک حرکتی بکنن، دست این حکومت نجات بده کنن، جهان هم از دست این رو دیگه به یک دور دیگه و اون کسی که در ایران حکومت آینده رو میگیره بهترین راه و روش رو میتونه برای معاملات و بازرگانی با کشورهای اروپایی، امریکایی اینا در حال آغاز بکنه. این شرایط رو تا کی امریکایی میخوان ادامه بدن؟ خب این مردم به همین دلیل نگاه میکنن، میبینن امیدی از اون طرف نیست، فشاری از طرف خارجی ها نیست به این رژیم، همش دارن تلاش میکنن آقا مذاکره کنیم، مذاکره کنیم، گفتگو کنیم. با کی؟ با این جنایتکاران دیگه بسته دیگه. بله جناب استاد شرفشاهی نازنینم، محضرتون عرض میکنم بهتر از من میدونید که ملت ایران هیچ دل نبندید که آمریکا، انگلیس، کسی بخواد بیاد شما را آزاد کنه. در جهان امروز که من با شما صحبت میکنم استاد شرفشاهی، نه حقوق بشر وجود داره و نه آزادی بخشی ملت های در بند و اسیر روی مزخرفات. او زمان اتحاد جماهیر شوروی بود، سوسیالیست آمریکا بود، سرمایه‌داری شده کمی عقلی کرده بود، یه چیزی بودی وسط. الان چنین چیزی وجود نداره. جهان بر پایه فلسفه گورگ سایروس که من در برنامه بسیار اینو شرح دادم داره میگرده جهان. و این گورگ سایروس فیلسوف اندیشمند فقط هدفش از این همه چیز پولسازی است. الان همه جنگ هایی که در همه کشورها میشه، هر دو طرف و اسلحه‌هاش یک کمپانیه که میفروشه، بلاک راک یا بلاک راک، حجر الاسود. هیچ کس برای نجات مردم ایران نمیاد. امریکایی‌ها از رئیس سازمان سیا تا وزیر امور خارجه هفته پیش اینجا پخش کردیم، اعلام کردن که شاهنشاهی دیکتاتوری است که به ایران بر نخواهد گشت. پس چگونه ایران آزاد میشه؟ همونی که شاهزاده رضا پهلوی هم در صحبت اخیرش اتمام حجت با جهان و دنیا و کشورها کرد. مردم ما وقتی که میان دنبال این آخوند او آخوند میدون که میخوان یه کارای بکنن و یا اصلا نمیدون یا اصلا تو خونش خوابیده، فکر میکنه که رویای آزادی رو داشته باشه با آزادی میرسه. ما جناب شرفشاهی 86 میلیونی هستیم. اگر میخوایم ایران آزاد بشه باید 10 میلیون کشته بدیم، 10 میلیون باید کشته بدیم. و ملت ایران بایستی اپوزیسیون بودن خودشو با این نظام روحانیت و سادات تازی که توش هیچ نه بخششی است و نه فراموشی است و نه بوتی است، باید نشون بده ایران آزاد میشه. این خبری که اصلی صحبت کردیم با هم، جلسه اخیر گذاشتن توی خونه یکی از این آخوندها، 4 تا آخوند جمع شدن، روحانی، خاتمی، کروبی و ناطق نوری. اینها گفتن ما یه شورای رهبری تشکیل بدیم الان که جان در بداغونه، که شاهی ماهی نیاد اینا و از سپاه بخوایم از ما حمایت کنیم، ما شورای رهبری بگیم در برابر مشتبه خامنه‌ای. چون شما در نظر بگیم سید علی خامنه‌ای رو خود علمای قم نپذیرفتنش تا الان، حالا مشتبه رو که میاد بپذیره؟ مشتبه اگه علنی بشه، برای همین علنی نمیکنن 15 ساله، کسی نمیپذیره آقای شرفشاهی. حالا اگه فردا اومدن این 4 تا موفق شدن این کارو بکنن، میر حسین موسوی رو هم بذارن خودزی، مردم نباید ابله بشن بپذیرن. باید جنبش ادامه پیدا بکنه، 10 میلیون کشته تحمیل کنیم خودمون به اونا. بسیار ممنونم آقای سیاوش اوستای عزیز، تا هفته آینده شب و روز خوشی رو برای شما آرزو دارم. با درود فراوان سپاسگزارم آقای شرفشاهی عزیز، روز شبتون خوش. مرسی شهرت. بسیار
بینندگان عزیز، برنامه ما در اینجا پایان گرفت. همراه آقای سیاوش عبدالصمد، دکتر منوچهر رزمارا و آقای امیر شهرتی کارگردان برنامه با شما خداحافظی میکنم و تا هفته آینده شب و روز خوشی رو برای شما آرزو دارم. بدرود تا درود دیگه. لطفاً برای بهتر دیده شدن کانال ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو هم بزنید تا از آپلود جدیدترین ویدیوها با خبر بشید. از همراهی و حمایت شما سپاسگزاریم.